یزید و شمر و اینا بخشیده میشن بهشت میرن یا نه؟ اینا تو همیشه بعد توی آتیش میمونن؟ ببینید گناه ها درجاتی دارد. یک دفعه یک کسی میاد یک انسان عادی رو میکشه، قرآن به صراحت میگه فجزاؤه جهنم خالدا فیها. کسی مؤمنی را بکشد جزایش جهنم به صورت مخلده. حالا اگر این مؤمن حجت خدا باشد، فرزند پیغمبر باشد، خب این دیگه عذاب شاید هزاران هزار برابر باشه. قرآن نسبت به کسانی که میان صداشون رو بر صدای پیغمبر بلند میکنن، خدای عالم به خاطر این اعمال شما رو حبط میکنه. یعنی تمام نمازتون، روزتون، جهادتون، حتی لا اله الا الله گفتنتون هم چیه؟ حبط میشه، میره.